کاری کنه نکوشد رو حیف بشود کمک کنه یکون کار کنه یکون فکر کنه دختر رو نکوشد. یا خدایا در اینجا چی گپ است؟ این چی محله سیغراقا بوده است؟ دامولو نمیک سیوال رو میکوشد. خانم مبارو؟ یک طرف خانم مبارو چی شد؟ دامولو نمیکی احمق سیوال رو محکم کرده است نمیگذارد که بیرون بروید باز احمقیش رو سر کرده است. دامولو التماس یگان کار کنید. آرام باشه دامولو من نمیک رو دیدم که سیوال رو به خانه در آورد در دستش کلتک داشت میکوشد رو. ای خانم ها بسیار واهمه نکنید آخر آنها کودک نیستند در محکم است. بله دیگر همسایه ها نیستند 15 روز شد که نیستم. دامولو این خیلی نمیشود پلیس رو دعوت کنم. چرا در رو پلیس رو فریاد میکنی جوران؟ یا خدا هیچ گپ نشده از واهمه نکنید از دست پلیس میاد خودمون حل میکنیم. نمیک بسیار بد خشم است خدا نگاه دارد به شما هم ضرر داده باشه. واهمه نکن شما زنها همیشه واهمه میکنید سخن نرم مر را از خانش بیرون میبرارد حالا من رو با بیرون میبرارد. استاد شما این نمیک رو نمیشناسید به خدا یک انسان دیوانه از گپ رو نمیفهمد. من رو آرام میکنم تو خاطر نباشی جری خودت رو بد از گیر یا خدا. دامولو او شما رو هم گوش نمیکنه. گوش میکند. استادی سید نروید. استاد با درکشو زنگ زنم. چخیل درکشو آمده چکار میکنه؟ دامولو استاد باز نرفتی. به خدا دامولو بر اومدی. من هستی با دامولو برای چی گپ بزنی؟ ازانی من هستی فهمیدی؟ من تو رو میکشم تو رو. دامولو تو با کاری ما دخالت نکن. سیوال شما بیرون بروید. دامولو احتیاط برو از اینجا برو. گفتم که نرو انا سیوال برو در دستش کار داشت باز دامولو رو یکان کار نکنه. خدا رو شکر که صحت و سلامت هستی دخترکم. خدا رو شکر. استادم خدا نگهش دارد نمیک دیوانه است آواز نمی آید با استادم آن چیزی شد. اکه اجری کنی رفتیم بینیم چی شد. تو چی ها میگویی نمیک انسان دیوانه هست ما رو هم زده نکشو. خوبم شما خوب هستید خدا نگهبانتان باشه. خیر من میرم. پروردگار نگهبانتان. اکه نمیک مادر جان حاضر که من یاری تجلی رو دعوت میکنم. یاری تجلی رو دعوت کنه. با یاری تجلی زنزنه زودتر. آزی میام با یاری تجلی زنزنه اولی و بعد از توخی. اگر مراد هم یاری تجلی رو جایب نمیزنه. با یاری تجلی مردن ابلا چکار میکنه؟ خیر مایلش اگر او بمیرد گناه هزار گردنی همه شما هست. ای مردم دامولو سیوال دخترم خیلی نکن. دامولو به شما چقدر تشکری گویم کم است. استغفرالله. آخر شما مرا نجات دادید. این خیلی کارها در حیات میشوند. این جون رو با ما خدا داده است و آن رو روزی میگیره و ما تنها وظیفه انسانی هم آن رو اجرا میکنیم. به هر حال
همینطور هم باشد، از شما خیلی مینه دارم. معلش دخترم، روزت بخیر. در حقیقت شب نشینی خوب است. از جایتون نجنبید. این بینمود کی است؟ سلام علیک. سلام. این دردی سر باز پیدا شد. خانم سله، برای به خطر شما باید این شخص رو از نظر گذارانم. این شخص به من معقول نشد. افت خونکش درگور یک طرفیست. کش و تو چی شد های؟ با کی خوردنم راست میپرسم؟ بله. شما دیگر کار ندارید؟ مرا ناراحت نکنید. خانم سله گوش کنید، همش تنها برای به خطر شما است. لطفاً دیگر مرا تعقیب نکنید، نباشد به پلیس شکایت میکنم. خانم پلیس الکی در نزدتان است. مرحمت کرده که چی خدمت؟ مرحمت؟ اردشیر عزیزم بیا میرویم. دیوانه است چی است؟ خانم سله، دستتان از دستو گیرید. انسان شبهناک می نماید. اگر به تو ضرر رسید به من زنگ زنید. مایلش سله. با خدا هیچ باوریم دختر ما نمیآید. دیر شد، کمی تیزتر راه گردید. تمام عزیزم آمدم. شام بخیر. شام بخیر دوملو. دومولو زیا، شما به شب نشینی نمی روید؟ شب نشینی؟ زهرا باز نگویی که شوهر شوندم رو به شب نشینی دعوت نکردم. کار دارد. زهرا چرا دومولو زیا رو دعوت نکردی؟ یا که از جامعه و ساله شرم داشتی؟ چی گفتن هدیانگه؟ البته که دعوت کردم، اما کار داشته است. همین خیلی زیاد؟ ها بله، یک کاری فوری برآمد، برای همین. چی خیل کن؟ زهرا رو تنها میگذارید؟ این کاری مردانوار نیست. با گوشی آقای اکرم نرود باز. بله، بابایم ناراحت می شود. آقای اکرم رو رنجاندن نمیخواهم. من کارم رو زود تمام کرده زود می آیم و تو رو همراهی میکنم زهرا جان. تشکر زیاد عزیزم. خیر، شما میتوانید روید. استراحت خوش. مایلش ما میرویم. انتظاره. انشالله خانم. کنیش به دختر ها. شب نشینی ها؟ با شب نشینی خیلی شد نرفتم.
دیوانه هستی چی هستی؟ تو چیکار میکنی؟ چی دیوانه هستی؟ تو پلیس رو زدی؟ یه بچه 1001 استکیه دارده نسبت پلیس مقابلت عقارت سودت میکنم بخدا. ای بیاقل تو چی گفته استودایی؟ تو خوبی رو نفهمیدی. ای دیوانه چیکار میکنی؟ دیوانه هست چی هست دستم رو سرده چیکار میکنی؟ دیوانه هستم. دیوانه رو در پس پنجرم ببینی. سرده. ای بیاقل تو چیکار میکنی؟ دستم رو سرده. سرده برای برادر سردید برادر سردید برادر اما شکردی کمیسر اونه برسم این کاری که شما میکنید ای موفق خود خواهیده جواب بدید سردید اخی پیش برادر گوش کنید میدانم در این جوی ای برادر چرا جواب نمیدید اخی ما هم انسانیم کو من شکایت دارم اکای اونال التماس یاردمچیتون رو از من دور کنید. این کس پلیسی سرخور بوده مرا سرخور نگو که موافق ماده 2016 تو را به حبس میکشم و جزا میدیم همین خیلی سر دارم. اونال تو در اینجا چیکار داری؟ تو را یگان کس دعوت کرد مگر؟ برای ادای وظیفه هم اومدم. خیر وظیفه تمام شد همکارت رو گرفته روید از اینجا زود در حال روید. یک ثانیه که ببخشید خانم با ملاحظه گفتنی آدم اومده است اگر اجازه دیدی دروید مانه دروید دوستان خانمان جنابان با شما مهمانی محترم شوهر شونده خانم زهرا دامولازی رو شناس کردنیم امامی مسجدی محله امان او را استقبال گیرید زیا دامولا چقدر زیبا شده است. زهرا جان بخشش که دیر آمدم امیدوارم ما رو میبخشی. زهرا جان آیا با دوستتان گفتم میتوانید که ماه اصل رو در کجا میگذرونید؟ کجا بود آنجا؟ کدام بیابان بود؟ یا اینکه ماه اصل رو در کیهان میگذرونید؟ من آرزو میکنم که ماه اصل رو در یک کنج زمین گذرونید تا آخر عمر. زهرا جان درباره ماه اصل صحبت نکردم. من یکشان فکری عالی جناب دارم. شاید جزیره های گاوای، شویتزاریا، پاریس، اما با فکر مطلب خوبش دبی. فکر کن در میدان آزادی نشسته با کبوتر خود دانه پرتافته در طرف خانه نشسته غروب آفتاب رو یک جویه تماشا میکنیم و شاید در کینوتئاتر نشسته فیلم تماشا کرده سپس با تاکسی با مهمان خانه آمده تا سحر اون طرفش رو نقل نمیکنم زیرا بعضی ها حسد میبرن. بسیار روز میپرسم ما درباره ماه اصلمون گپ میزنیم. میتوانید حلاوت برید. به هر دیتون خوشبختی خواهانم. آقای جغتای تشکر زیاد از شما منت دارم.
اکنون نوبت من رسید آقای چغاتای. من هم خودم همین رو میخواستم. حاضر شرمنده میشم. داملو رو بین. از آن دنیا با این دنیا آمده است. янга, ту ба домуло будани зиё боварӣ дорӣ? Ки буданаш маълум нест. Онҳоро нигар, лекин ба наздикӣ фош мешавад. خانم زهرا رسیدیم. مرحمت، کلید شما. برای همش تشکر زیاد. خواهش میکنم خانم زهرا. شب بخیر. شب بخیر. داملا زیاد. لبای خانم. یک چیز پرسم ممکن است؟ البته پرسید. اینقدر زیبا رقصیدن را از کجا آموختید؟ یعنی من یعنی شما از من این طور چیز رو انتظار نبودید؟ نه چرا؟ خطا فهمیدید مرا. استغفرالله، این خیلی می شود؟ در حیرت افتادم. خانم زهرا گوش کنید. درباره من یعنی فکرهای نادرست رو از سرتان دور کنید. فکر میکنم بسیار در حیرت میمانید. این طور پیانینا رو بسیار خوب می نوازید، رقص زیبا می کنید، بسیار هم استعداد عالی جناب دارید. آیا درباره گذشته خود از من چیزی رو پنهان می دارید؟
یکدیگرمان رو خوبتر شناسیم گفته پرسیدنیم چون که درباره شما یگون نقطه خردکک را نمیدونم برای نقشایمان این خطرناک بده میتواند خاطر نشوید خانم با نسبت شما یگون کاری خطرناک نمیکنم البته باوری دارم شبه ندارم تشکر زیاد خواهش میکنم یعنی مسئله رقص کردن رو گویم از تلویزیون از ویدیوها مختم یعنی بسیار شوق داشتم بسیار شوق برید شوق آور یعنی شما گناهگونید همین خیلی خانم زهرا کمی راه گردیم اگر خواهید من شما رو تو خانه تان همراهی کنم تو خانه؟ تو اینجا؟ بله یعنی مانند فیلم چنان البته مرحمت مرحمت دستم رو گیر تشکر زیاد آنها رسیدیم ساخته هم باشد انسان به هیجان نباید بله پگو مرحمت اول شما نه اول شما نه شما لطفا پگو همراهی ما برای خرید کنی به بازار می رفتید اگر وقتتان باشد البته می رویم برای همش بار دیگر تشکر گپ نداره به تشویش شبی خوش شبی خوش شوکت شوکت ای خدا جان حالا هم تلفنش جواب نمیدهد این شوکت باز یکم بالا را به سرم آورده است به فکرم در این سین و سال کار میکنید که ایزارم رو تر کنم میدانم که در همین جایید یا خدایا بسیار گرسنه موندم یگان کس نیست به سرم یگان بالا بیاید کی جوابش را میدهد الو ای ایزارم رو تر کردم بسیار گرسنه موندم اکا اکرم به من نهاری نکنی آمدید اکا چی میشو چشمانم رو میکشدید اکا من گرسنه موندم التماس یکان چیز گویه چشمانش رو کشا کشا اکا
با تو یک امکانیت دیگر میدهم. کالتا کلاس رو این بگو ساعت 8 با من روبرو میکنی. فهمیدی؟ همینطور حیاتت رو نجات میدی، وگرنه تو رو با کنج دوزخ روان میکنم. چنگیز دستانش رو کشید. زنگ زن. گریه نکن، زنگ زن. تو گپ رو نمیفهمی. ای برادر، تلفنت از سرت مونده، چرا تو حال خاموش است؟ باز چه حادثه ای به سرم آوردن این شوکت؟ بابا جان لبی ما با بازار می رویم. مایلش براری کار تا باز دید. هلی زیورا چه خیلی خوشبخت است دیدی؟ بابا جان یک چیز پرسیدنیم. مرحمت؟ بگاه اوناف اینجا می آید. بیاید آمده دام الله زیا را ببیند و عبرت گیرد. هله زنک جان با زهرا خواستگاری می آیم؟ دومولو؟ چرا نه آیم؟ حتما می آیم. شما هله عزیزم، هله گوشک رو ماند. آی بس هله آی درا. سردورم کمتر پیش بسیار خبری مهم اومد که کنعان دیوانه جوره کلتکیلس را اسیر گرفته است و کلتکیلس به نزد آنها می رود. کلتکیلس دوستش رو نجات دادن می خواهد و برای آزاد کردن او می رود. بله سردارم، وای حتما به اونجا می رود. حتی نقشش رو علکه کشیده است. از تو کسی پرسید؟ یک گروه رو جمع کرده به اونجا می روه. سردارم همه گروه ها با دستگیر کردن دیگر کس مشغولند. تو با کجا می روی؟ سردارم من با شمایم. تو کارت رو کن، از میزی کاریت نبرو. تو همراه من بیا. من نوبت دارم. در شعبه دیگر پلیس نیست مگر؟ نیست سردارم. فقط تو ماندی؟ بله. لیکن ببین این دفعه آخرینت. باشد سردارم سلامت. خرسند نشو، جمشین. با چشم سردارم. با بیرون برو. تیز برو. ای به خواستگاری زورو چکل بیر نمیکرده باشم. ای کلتکیلس کی از دست تو خلاص میشوم. این دفعه از دستم نمیگریزی. کار خیلی طولانی بوده است. یعنی در تقدیر دومولوزیا دختری مثل فرشته بوده است. این برای من بسیار خرسندی کلان است آقای خلیل. خانم مبرا، من از عهده این کار نمیبرایم. در این مشکلی با من یاری میکنید؟ بله برای دومولوزیا همه کارو میکنم با خودو. نباشد بگاه وو میخوریم. مایلش. تو بگاه شما دستگل تیار کنید. من باشم برای نیکو شیرین تیار میکنم. کم نیست.
تلفن کن. تو کم رو نفهمیدی. اگر زنگ نزنی در سرت میپرانم. مرا ببخش برادرم. همینجا ایستید. تشکر زیاد. روز بخیر. برای کار. مرحمت خانم. تشکر زیاد. بملال خانم. بای بای. خوش باشید. آقای خلیل اکنون ببخشید حاضر به تلفن جواب دیم؟ لبای این چه دومولو است؟ هنگامی خریدن کورتا در بازار مالهای با صفت رو فخر میکرده است. به خدا او مرا در حیرت گذاشت. در اصل هنگامی کورتا عوض کردن من او در بازار به من گفت که دختری زیبا با این کورتا بابایت را کشتی. من حیران موندم. او دومولوی زمانوی است. از همه چی آگاه است. او فقط چیزهای گلچین رو انتخاب کرد. زورا جان ما درست کردیم که او رو انتخاب کردیم. به خدا حیرانم. آفرین به دومولو. تمام شوکت تمام. جای و وقتش رو من به تو میگویم. حاضر من کار دارم. گوشه رو خاموش میکنم. میلش برادرم. آقای خلیل بسیار کار مهم به من افتاد. یک جور رفته بعد می آیم. دومولو جان به کجا؟ آقای خلیل زحمت نشود همین رو در مسجد میگذاشتید. اما دومولو آقای خلیل به یک جور رفته زود برمیگردم. تشویش نکشید. آماده بعد از نماز به خواستگاری می رویم. میلش؟ میلش. در کجا بود از کلاس؟ به اینجا نمی آمده است. جای و وقتش رو خودش معین میکرده است. ای خدایا، در کجا بود است آنجا ها؟ نمیدونم. به SMS روان میکرده است. دعا کن که کالتا کلاس یگان هیله نکند. نه که کالتا کلاس چنین آدم نیست. اگر یگان هیله کند مثل سگ پرانده گورش کنید. اکا به خدا آدم کشی حرام است. اگر حرام باشد پس تو را حرامانه میکشم. حیاتم سوخت. از این به شرف ها یگون راهی گریز نیست. اکنون مرا مجبور کردید. سردارم کنعانی دیوانه برآمد. دیده ایستادم. چی کار میکنی دیوانه؟ چی کار میکنی؟ وقتی پنهان شدن سیگنال رو زیر کردم. زود باش حرکت کن. چی کار میکنی؟ حرکت کن بگویم. چی کار میکنی؟ تمام حاضر حرکت میکنم. این آخران سخن من است. در مرگ من هم کنعان دیوانه و هم کمیسر اونال گناهکارند و هم الوداع.
چهار چشمه اینقدر نزدیک نرفت تعقیب کردن ما را میفهمند. میلش پروا نکنی سردارم. اوف چی شد سردارم؟ ساعت را نگاه داره یگانجا سر و سیمه؟ امشب به خواهر زنم خواستگاری می آیند. من باید آنجا شوم. اکا سلیلم به اونجا می آید؟ در قلنفور برا نگاه کن، آنها را گم نکن که من تو را گم میکنم. پروا نکن سردارم، شما خیر شاگردی من است. لبای چی نامه؟ چی نوشته بوده است؟ زود او را یابید، او به من لازم است. او کالتکل است، با چی نیرنگ داری ها؟ چی شد سردارم؟ چی شد؟ کسی به شعبه ما یک نامه فرستاده است. خیلی؟ در آن نامه آمده است که کمیسر اونال به تپه شاهین بیا و با کلاس الوداع کن. چی کار میکنیم؟ به تپه شاهین میرویم؟ سردارم چی اوف پوف داری؟ دمت را گیر سرم را ویران کردی. ای تو دمم را میگیرم. تو فقط از خفای آنها تعقیب کن. شاید آنها ما را به تپه شاهین برند. سردارم ببخشید، نفس ندارید؟ یک کشم ندارید؟ داماد در کجاست؟ نمیتابد؟ آقای اکرم، امروز با مو برو صحبت کردم. او با همراهی آقای خلیل به خواستگاری زهرا می آیند. فکر میکنم دامولازیا همراهی آنها می آید. بسیار خوب، آدمان محترم از طرف دامولازیا خواستگاری می آمدند. دخترک نازنین من، به من نگر، مثل شاه دختر شده ای. بسیار زیبا. خیلی زیبا. کنی تاب خور. گفتگیم رو کردی؟ بله کردم پدر جان. بده. مرحمت. تشکر. فروخ در درونی او چیست؟ دختر زیبایم، اجازت ده پیش از آمدن میهمانا یک چیز را به تو فهمانده دیم. در درون این قوطی از رحمت پدر و مادرت انگشتری نیکاهشان مانده شده است. عمر آنها بسیار کوتاه اما بسیار خوشبخت بودند و زندگی خوش داشتند. میخواهم مثل آنها زندگی تو هم خوش گذرد و عمری بی نهایت دراز داشته باشی. بابا جان، در حیاتم بهترین سورپریز بود. اپا جان ببینید، انگشترینی پدر و مادرمون. میبینم عزیزم، میبینم. بیا اکنون به انداختن انگشترین ها تیار بینیم. آبی چشمت رو تازه کن، گیره نکن. سلین، بابایم ساخته بودن این توی رو باید هرگز نفهمد. مایلش زهرا جان، در این باره بعد گپ میزنیم. ببین چه خیلی تیاری دیده است. زهرا جان،
نفهمیدن آنها فقط از تو وابستگی دارد. بعد گپ میزنیم عزیزم. برای آشکار نشدنش همه کارو میکنم. ما رفته خودمون رو زیبا کنیم بعد میاییم. رفتیم عزیزم. این همون تپه است. بله سردار. سردارم در نامه تپه شوی نوشتگی نبود؟ بله همین خیل بود. بابای رحمتی هم را در این تپه شوین گور کردگی بودم. انمی تپه شوین است. به شوخی؟ او به شوخی. به من راه نشان نده چارچشمه. آرام باش آهسته. دفتگی کاسه نیم کاسه هست. فرا خم شو تو و کالتکلس رو انا در همین تپه گول میکنم. چی نگاه داری؟ پیشت را نگاه کن. آکایسته گفت. برادرم سردارم کارتکل در سر تپه است. بخدای میبینم ابله خاموشیست. زود باشید من دیگر وقت ندارم. از دست تو بسیار آدمان ضرر دیدن و من هم از جان بیزار شدم. دیگر طاقت ندارم. تو چی گفته ایستاده ای؟ آدم بریم پیشم برا تو را ترارم و همه این تمام شود. ها؟ کالتکلس از دست هیچ کس نمیمیرد. کالتکلس با خواهش خودش میمیرد. الویدا شوکت برادرم. الویدا حیات. ای کلاس ایستا من تو رو میکشم. کلاس جون برادرم اگر خودت رو از همونجا پرتوی بخدا در جنازت اشتراک نمیکنم. سنگ برداشت سردارم. برای آزادی تو شده من خودم رو میکشم برادر. اینی رو میخنم. نامه آخرینم رو در اینجا گذاشتم برادر جان. الویدا شوکت. خودت رو احتیاط کن برادرم. خودت رو این طرف نکن. من باید تو رو با محمد روان کنم. شیر رفتیم. برادر جان.
چنگیز شما مرده وی را برای من یافته بیارید. اطاعت سردار. نامه رو بمانده. نامه رو بمانده. نمیدیم. کلتاکلان پلیس ها از کجا بار آمدن چنگیز؟ من نمیدونم. چو خیل نمیدونید در من نمیدونم اکا. نیست سردارم. همش عیب شما شد. از دست شما خودشو پرتوف. کلتکل از بخدا در درون او زنده نمیمونه. همین خیلی سردارم. چی سفسطه میگوی همشهر؟ مگر ما او را کشتیم؟ کلتکل از خودش را به دریا پرتافت. اگر او خودکشی نمیکرد شما او را میکشتید. بیچاره از برای شما شده خودش را کشت. آه خدایا، او از دستی تو به خودکشی دست زد. مانا این نامه آخرانش است. گیر چنگیز بلند خوان. این نامه آخرانی من است. من از دست کمیسر اونال خودم رو کشتم. شیطان. مرحمت سردارم. رفت شنیده؟ ببین کنعان همینجا نوشته است کو شما آن بیچاره رو از حیات بیدار کرده. چرا اینجا آمدی؟ چی در داری؟ ایدک ای کلتکلاس 5335 مرکز با جای حادثه یک گروهی یاری رسان را روانه سازید. کسی را میگوید نمیگوید اینجا آمده کلتکلاس را از آب برارید. اینها کجا شدند؟ حاله گفتی اونال می آید؟ کمتر پس می آمدگیست. بسیار دیر می کنند. نمیدونم عجبو. من به تو میگویم که به این توی ما نشو. تو باشی کارو کشال داده ایستاده ای. عقلی تو نمیرسد. آنجا را روشنی کن. با آنها یاری کن. کجاست این آدم؟ ولی آن طرفش را روشن کن. من تو را حالا نداشتم. تو چه خیل میتوانی بمیری؟ بچه تایمون سنگار کوبید ممکن در همونجا باشد. دمت را گیر. تا آن بیشرف را نیابید از درونی آب نبراید. از همان جایی که آن بلوک نکن همانجا رو کوبید. لبه حاله مالش حاله من میایم جانکم میایم گفتم که میایم. خوب میایم. سردارم با خدا پیشک یافتنه. یه بخدا سردار در تلویزیون دیدم که پیشک کلرس رو میخور. ای ابلا چرا من تو رو با خود گرفتم ها؟ ای سردارم دارین قاری انگار از من میگیره. بس کن از اینجا نجوم. نباشه سردار.
نظرم مهتابی برادر شوکت برادر دوستم نداشتم برادر به تو چیکار میکنم ای ابله خیز از جوه چرا میگیری؟ من نمردم آی تو نمرده ای؟ البته نمردم شوکت ای درفت تو دیوان نشده ای شوکت با من این کار رو کردی ها؟ من گمان کردم که تو مردی من از گریه را مردم تو باشی نمردی من قلب چرخک کف شدم مرده بودم نه نمردم شوکت امشب پیش زهرا با خواستگاری میرویم چه خیلی من میمردم خواستگاری همیشه بس بله پس رفته تیاری بینیم تو چی خیلی نمردی؟ شوکت نام من کلس است مگر کلتا کلس ها نمیمورند آخر در پیش چشمم خودت را با پایون پرتافتی کن این قندت رو زن برادری من بله برادرم من تو رو بسیار دوست میدارم دیگر تمام نمیرم شوکت تمام بس کن بس تمام آخر تمام اگر یک بار دیگر بمیری تمام شوکت تمام بمیری دهان و بینیت رو بشکنم فهمیدی؟ سفسطگویی رو بس کن من تا زن نگیرم مردنی نیستم بیا رفتیم دیوانه گریه نکن تو رو سخت‌تر سوندی یک چای دم کنم آقای خلیل؟ نه امروز روزه گرفتم در خانه کمتر اکنام شوم او کجا گم شد؟ نمیدونم من هم حیران شدم گفت یک کاری ضرور دارم برای یگان کاری خیر رفته است به فکرم راست میگویی چی خیلی آدمی خوب است حتی در روز تویش برای اجرای کاری خیر رفته است با او زنگ نزدید؟ حاضر لیکن رقم هایش رو ندارم بچت هفت شامون برا این آمدی به حالش گفته ای چی کاری نکنی عاقبت به دستم میافتی در کجای کارت کلاس در کجای خوش آمدید خوش باشید سلامت باشید سلام زهرا خوش آمدید خوش باشید خوش آمدید خوش باشید مرحمت بزنید جناب مقصد آمدن ما به اینجا معلوم است برای کاری خیر آمدید اپنیشید سلین این قهوه هیچ نمی جوشد؟ می جوشد عزیزم می جوشد به فکری تو همه برای قهوه نوشیدن آمدن داخل مقصدشان دیگر است همینطور؟ بسیار در هیجانم او را مشکل در قهوه داماد کمی نمک می پوشیم ای سلین چی کار میکنی؟ عزیزکم این رسم و آیین است اگر داماد قهوه را نوشد پس سعودنی خوب است یک سنجیده میبینی به من ده نه اندو نمیدوزم این رسم و این را یک طرف بزن مایلش بیدی اوهیست دختر تمکلش
زحمت کشیدی. تشکر دخترم. خودش رو همین قدر با ادب میگیرد که. تشکر زیاد. محترم، اولش با خواست خدا ما آمده ایم که دختر شما زهرا بانو را برای داملازیا خواستگاری کنیم. محترم، آنها یکدیگر را دیدند و یکدیگر را شناخته همدیگر را دوست داشتند. بله، ما هم داملازیا را شناخته بسیار دوست داشتیم. باوری دارم خوشبخت می شوند. دخترم، پیشتر بیا. داماد، به شما یک عمر خوشبختی و یکدیگر را دوست داشتن تمنا دارم. خدا شما را خوش پیر گرداند. تبریک میکنم. مبارک شود. مبارک باشد. تبریک میکنم. رحمان. اپا جان مبارک شود خواهر جان. داملا مبارک شود. حلاوت باد. مبارک شود دخترم. برادر جان تبریک میکنم. مبارک شود. حالا هم مردنت پیش نظرم است. اگر تو میمردی زهرا را کی مبارک شود برادرم. حالا این شوکت میبینیم باز چی به سرمون میآید. دخترم، آی همه یک جای ایستید رسمی خاطروی میگیرم. ای آلی به گلاسکم کجاله اومده ای؟ تیار شوید میگیرم. گرفتم. سیم زهرا دخترم، میدانی تو چقدر مرا خوشبخت کردی؟ بابا جان. جان دختری عزیزم. و شما خوشبختی میخواهم عزیزم. خواسته هایتون عملی گردد. تشکر عزیزم. زهرا جان، با پیش خسرو خوشتمان دفتر کمی خدمتگاری کن. رو خدمتشان رو کن. خدمتشان رو؟ آقا اکرم یک طرف استید؟ زهرا تبریک میکنم. تشکر. لطفاً بابا جان با اجازه معیش شما. دخترم. خوش آمدید اکای اونا. مهمان ها درم این جوین؟ همین جوین؟ نخواد؟ بله. هله بخشش که دیر آمدم. جان از من خفه نشو.
من میدونم که تو حتما از گناهی من میگذری. من اگر نمیبخشیدم تو رو با اینجا دعوت نمیکردم، اما تو باشی باز از پشت کالتا کلوسات دویده ایستاده. برای تو کارت ضرور است یا اینکه اویلت اونال؟ حاله لطفا بیا میرویم. زهرا تو رو در آنجا انتظار است. رفتیم. یگون چیز نگفت؟ نمیدونم، از خودش میپرسی. خوشبختی، شب بخیر. کمیسر اونال اینجا چیکار میکنه؟ خودش چیکار؟ یزنا جان خوش اومدید. خوش باشی. یزنا جان بی خودش چیکار؟ مرا با بوجم شناس میکنی؟ بوجم؟